توی این آموزش میخوایم این ساعت زیبا رو داشته باشیم با ترکیب رنگی که حقیقتاً منحصر به فرده، چرا که خودمون رنگاشو ترکیب میکنیم. اینجا دارم روی یک بیس ساعت دایره شکل قطر 50 کار میکنم که تهیهش کردم و با رنگ اکریلیک و قلتک دارم بومم رو پرایمرش میکنم و کار زیرسازیش رو دارم اینجا انجام میدم، درست مثل کاری که توی ساعت بیزی شکلی که روی بوم اجرا کرده بودیم. این مراحل رو انجام میدم، تفاوتی نداره. شما رو هر بیس چوبی یا بومی بخواین کار بکنین حتما باید 1 دست تا 2 دست رنگ اکریلیک رو به صورت پرایمر روی کارتون اعمال بکنین. همه قسمت ها رو آغشته میکنم به رنگ اکریلیک و اینجا توضیحات اضافه‌ای نداره چون که ما توی کار قبل هم در واقع این مراحل رو طی کردیم و اینجا هم دقیقا همون رنگ هستش. اگر شما بخواین سطح مشکی کار بکنین، رنگای تیره کار بکنین، بهتر هستش که رنگ قالبی که خود ساعتتون قرار داشته باشه رو همون رنگ اکریلیکش رو انتخاب بکنین و بومتون رو زیرسازی بکنین. مثلا اگر من دوست داشتم که یک ساعت مشکی بسازم، قطعا رنگ اکریلیک سفید رو برای زیرساز استفاده نمی کردم و از رنگ مشکی استفاده می کردم. اگه بخوام یه ساعت شکلاتی تیره داشته باشم، قطعا از رنگ اکریلیک شکلاتی تیره استفاده می کنم. چون من میخوام یک دست دیگه هم از رنگ اکریلیک استفاده بکنم و میخوام که لایه قبل زودتر خشک بشه، از سشوار صنعتی استفاده میکنم. میتونید از سشوار معمولی هم استفاده بکنین، اما بهتر هستش که صبر بکنین تا این مراحل به مرور زمان انجام بشه و با حرارت دستکاریش نکنین. اینجا چون من دارم براتون آموزش ثبت میکنم و تایم مراحلی که در واقع میخوام کار ساعت رو براتون آموزشش رو بذارم طوری هستش که سعی میکنم توی زمان حسابی صرفه جویی بکنم، اما در نهایت میتونید از باد خنک سشوار هم برای اینکه زودتر دست اول رنگتون خشک بشه استفاده بکنید. تا زمانی که دست اول رنگ خشک نشده لایه بعد رو اعمال نمی کنین، چون که رد میندازه و دست اول رو هم ممکنه رنگش رو ببره. برای دست دوم هم همون مراحل رو انجام میدم و فرقی نداره. تا جایی این کار رو انجام میدم که کاملا همه قسمت ها به یک رنگ یک دست برسه. زیاد توی این مرحله نیاز نیست که وسواس به خرج بدین، در همین حد که رنگ به همه قسمت ها برسه و به اون ضخامت برسه که یه سنباده کوچیک روی کار بزنین کفایت میکنه. عزیزانم، من اینجا دوربین رو زوم کردم، این حفره وسط ساعته. دوربین رو زوم کردم تا بهتون نشون بدم چقدر سطح کار حفره داره و به واسطه رفت آمده قلتک رنگ اکریلیک چقدر ما اینجا پستی بلندی داریم و این پستی بلندی ها رو باید با سنباده از بین ببرین. بهتره که 3-4 ساعت تایم بدین تا کاملا بومتون خشک بشه. بعدش از یک شماره سنباده برای صاف کردنش استفاده میکنیم. شماره سنباده که برای این کار دارم استفاده میکنم 280. شماره مناسبی هستش، فقط باید دقت بکنید خیلی فشار وارد نکنید، قدرت دستتون تو تمام قسمت‌ها یکسان باشه. هدفمون از این سنباده این نیست که رنگو ببریم، بلکه تا حدی این کار رو انجام میدیم که وقتی دست میکشیم روی سطح بوممون انگار که داریم روی ورق کاغذ دست میکشیم، یا بهتر بتونم بگم بهتون روی یک مقوا داریم دست میکشیم، نه روی یک سنباده زبر. این کار رو در همین حد انجام میدم و بعد چک میکنم بوممو که یه وقتی مشکلی نداشته باشه، یه جایی جا نمونده باشه و این مرحله خیلی مهمه. بعدش هم برای اینکه بخوام گرد و خاکش رو از بین ببرم نباید از دستمال استفاده بکنم، به خاطر اینکه پرس‌ها و کرک‌های ریز و میکروسکوپی اون دستمال به سطح زبر من میچسبه و بعداً توی کارم باهاش داستان‌ها خواهم داشت. اگر که دقت کرده باشین توی بیس ساعت من از نوارچسب پهن برای خارج کردن گرد و غبار استفاده کردم. دستتون رو هم میتونین یکم نمدار بکنین و این ریزگردایی رو که به واسطه سنباده از رنگ اکریلیک به وجود اومده کامل تمیزش بکنین. تراز کردن کار اصلا فراموش نشه.
بعدش هم میریم سراغ وزن کردن رزین و هاردنرمون. حتما باید از دیوارها هم بزنید و پیشنهاد میکنم که حتما ظرفتون رو با یه ظرف دیگه جا به جا بکنید که ته ظرفتون رزین جا نمونه. چند دسته رنگ دارم درست میکنم، چون مشابه این رنگا رو تو آموزشات دیدین. فیلم رو روی دور تند میذارم که وقتتون هدر نشه. توی حجم بیشتر رنگ سفید صدفی ته طلایی رو اضافه میکنم. توی یه دسته دیگه از رنگام رنگ سفید ته طلایی به اضافه کمی رنگ فندقی. این همون رنگ قهوه‌ای ته قرمزی هستش که بهتون گفتم. به عنوان رنگ فندقی هم میشناسنش. توی یه دسته دیگه یک مقدار کمتری از مقدار معمولی که رزین خمیری رو من درست میکنم رنگ خمیری سفید بهش میزنم و بعد پودر صدفی فندقی رو یا همین رنگ شکلاتی رو داخلش ترکیب میکنم و به خوبی هم میزنم. بهتر هستش که رنگاتون توی این موقعیت 5-6 دقیقه استراحت بکنن تا دونه های رنگ به خوبی باز بشه و کار شما تمیز و بی‌نقص بشه. روی سطح کار من فندک میگیرم تا حبابای روی کار از بین بره. یک مقدار از رزینم رو که ته یکی از ظرفام بود روی سطح بوم با دست میکشم. میتونین توی این مرحله صبر کنین تا کاملا خشک بشه و در واقع شما یک لایه پرایمر اینجا دارین که نمیذاره سطح بیس چوبیتون حباب پس بده به کار رزینیتون. یه قاشق یک بار مصرف میذارم توی مرکز کارم، دقیقا همون جایی که سوراخ هستش. حالا دلیلش رو بعداً متوجه میشیم. وقتی که ما داریم رزینمون رو استفاده میکنیم روی کار باید از این سوراخ رو بره پایین. اگر که قاشق نذارم به خوبی این باریکه هدایت نمیشه. ته یک قاشقی که متناسب باشه با اون سایز، جوری که تقریباً پشت بوم در بیاد و در واقع جوری نباشه که فقط ابتداش سر قاشق فرو بره، یعنی از اون سمتش کامل در بیاد. و خب زیر کارم رو هم با لیوانه یه بار مصرف آوردم بالا، درست مثل کاری که روی بوم پارچه‌ای انجام دادیم. فقط اینجا ترکیب رنگش یک مقدار متفاوته، یک مقدار روشن‌تر هستش از اون یکی کار و همچنین حالا مولتی استایل شکل دایره‌ای داره، سطح دایره‌ایه و همین. توی این مرحله من لیوانه یه بار مصرف رو هم گذاشتم، رنگ سفیدم رو ریختم. اگه دقت بکنین اولش که رنگ رو ریختم داشت به یک جهت رنگ حرکت میکرد و تو قسمت‌های دیگه حرکت نداشت. من اونجا متوجه شدم که انگاری کار من کاملا طراز نیست و به واسطه جابجایی یا گیر کردن یه چیزی پشت لیوان یا در واقع زیر سفره یه بار مصرف یا مقوای کارم احتمال داره که طراز شدن کار من به هم بریزه. پس وقتی که دارم رزینم رو میریزم و میبینم که فقط به یک جهت بیشتر تمایل داره که بره، متوجه میشم که کار من طراز نیست و مجددا قبل از اینکه بخوام بقیه کارم رو انجام بدم چکش میکنم. همونطور که میبینیم من اینجا ماسک زدم برای کار زیورالات. شاید یه ماسک معمولی داروخونه کفایت بکنه، اما برای کاری که سطح بزرگی دارن حتما ماسک صنعتی شیمیایی فراموش نشه. رنگ بعدیم رو که شبیه رنگ سالم هست و ترکیبش کردم با رنگ سفید صدفی و فندقی روی کارم میریزم. طرح موجش کاملا میتونه سلیقه‌ای باشه، پیشنهاد میکنم اما حتما توی پینترست بریم و کلی ایده بگیرید برای اینکه میخواین چه فرم و چه طرح ساعتی بسازید. خیلی خب، رنگ دیگه هم که اینجا هستش من با رنگ خمیری سفید و همچنین رنگ شکلاتی فندقی ترکیبش کرده بودم و اون رو هم روی کارم میریزم. من سعی کردم اینجا حداقل میزان رزین رو استفاده بکنم برای کارم و چون که توی این کارا بالاخره رزین باید از دیواره بریزه، اگر نریزه کار تمیز در نمیاد. در واقع با دستم سعی میکنم دور تا دور کار این رزین ها رو هدایت بکنم که از هر جهت به یک اندازه ریزش داشته باشه. البته این ریزش در حد شاید بگم 15 گرم باشه، اونقدر زیاد نیست، 15 تا 20 گرم باشه و اینطور نیستش که فکر بکنین الان کلی رزین میخواد هدر بشه. توی این مرحله هم دور تا دور کار رو باز با دستم رزینش رو پخش کردم. روی کار هم میتونین اگر که دستکش دارین با دستتون یه سری موج رو روی کارتون ایجاد بکنین. خیلی حالت سه‌بعدی و قشنگی پیدا میکنه وقتی که در واقع با دست یا انتهای قاشق یک بار مصرف شما مرز بین رنگ ها رو دارین فید میکنین. واقعا این کار خیلی
جذاب، کاراتون رو خیلی قشنگ میکنه. حتما اگر که دارین به این صورت رگه‌دار رزینتون رو میریزین روی بیستون، حتما این کار رو انجام بدین که فید بشه کاملا. این رنگا وقتی که مرزش ادغام میشه توی همدیگه، یه بافت خیلی خیلی جالبی رو میتونه به شما بده. به صورت مارپیچی این کار رو انجام دادم و هر جا که احساس کردم رنگا کنار همدیگه مرزی دارن، من با انتهای قاشق یا با انگشتم روی کار کشیدم که این طرح قشنگ در نهایت ایجاد بشه. البته ما توی کارهای رزینی مدام تغییر رنگ رو، تغییر بافت رو داریم، چون که به هر حال حالت سیال و روان داره. مثل این میمونه که شما بخواین شربت بریزین توی آب و انتظار داشته باشین که اصلا شربت یه جا بمونه و حل نشه. قطعا اینا تبادل چگالی با هم دیگه دارن و بافت ما تغییر پیدا میکنه و اینم به نظر من یکی از شگفتی های دنیای جذاب رزینه. قسمتی اتفاقی افتاد، پنجره ناگهان باز شد و یک مقدار آلودگی رو کار من نشست. اون قسمتی که دارین میبینین رد انگشت هست، جایی هستش که من جسمای خارجی که افتاده بود روی کارم برداشتم. خیلی خوب بودش که دقیقاً به موقع متوجه شدم و اونا رو از روی سطح کارم برداشتم. اما اگر این اتفاق افتاد، نذارید اونطوری لک لک بمونه. دوباره با انتهای قاشق یه بار مصرف اینا رو دوباره فیدشون بکنین که طرحتون خراب نشه. به همین خاطر من پیشنهاد میکنم وقتی که یه کاری رو درست میکنین، بریم بهش سر بزنین. شاید یه دفعه حشره‌ای افتادش داخل کارتون، شاید نیاز بودش که واقعا توی مرحله که هنوز رزینتون نبسته شما برین و اصلاحش بکنین. توی مرحله بعد از اینکه همه این چالش‌ها رو پشت سر گذاشتم و کارم الان توی مرحله هستش که تمیزه و مناسبه برای اینکه حبابای روی کارم رو بخوام از بین ببرم، بعد از اعمال رزین پیشنهاد میکنم یه ربع تایم بدین همه حبابا بیاد روی سطح کار، یه دفعه تورچ ریزی بگیرید و تموم شه. اینکه مدام فندک دستتون باشه و هی بخواین برین روشو حرارت بدین، باعث میشه که رزینتون خراب بشه، باعث میشه که روی سطح کارتون موج بیفته یا حالت لونه زنبوری پیدا بکنه. خیلی خوب، تقریباً 4 ساعت بعد تایم بگذره از این مرحله کار که اجرا میکنین، رزینتون به ژل تایم برسه و بعدش صفحه مولتی استایلتون رو طوری که فاصلش از همه قسمت ها یکی باشه روی کارتون قرار بدین. به واسطه گذاشتن صفحه مولتی استایل ممکنه یه سری حباب ها توی مرز بین مولتی استایل و رزینتون ایجاد بشه که حتما با فندک از بین ببرینش، چون دیگه تایم زیادی ندارین که بخواین از بین ببرین. مورد بعد اینه که فندک رو مستقیما روی مولتی استایل نذارین که مولتیتون بسوزه. 12 ساعت زمان گذشت و کار من خشک شد. البته من روی این کار بعداً یک لایه رزین و هاردنر شفاف اضافه کردم. 100% نیازی نیست اگر که بخواین روی کارتون خیلی حالت آینه‌ای تری داشته باشه. پیشنهاد میکنم که یک لایه دیگه رزین و هاردنر روی کارتون بریزین. در غیر این صورت هیچ نیازی نیست، مثل کار بوم که ما به صورت تک لایه‌ای اجراش کردیم. به واسطه اینکه من کار ساعتم رو در واقع دارم رزین رو میریزم روش و از دیوارها چکه میکنه، یه سری چکه های رزین بغل کار من هستش و اینا کار من رو کثیف میکنه. میتونین با استفاده از سشوار صنعتی یکم رزینتون رو گرم کنین و بعد با یه کارتک یا با یه مقار سرتخت قسمت رزینی رو کامل پاک بکنین. توی این قسمت ما نصب موتور عقربه ها رو با هم داریم. همونطور که میبینین موتور سمت راستی پایه بلنده، موتور سمت چپی پایه کوتاه. برای کارهای رزینی ما باید از پایه بلنده استفاده بکنیم، به این خاطر که عقربه ها باید بتونن یه ارتفاعی از صفحه ساعت ما بگیرن که راحت بتونن حرکت بکنن و اینم پشت کارمه. ببینیم پشت کار یک مقدار رزین چکه کرده بود که من با حرارت دادن و کارتک در واقع تمیزش کردم و پاکش کردم.
اگر که موتورتون راحت جا نرفت، بدون یه مقدار رزین اونجا گیر کرده و دهانه در واقع مرکز ساعتتون رو تنگش کرده، میتونین دوباره دریل بزنین یا با یه چاقو توشو بچرخونین چاقو رو داخل این سوراخ که دهنش بازتر بشه و شما بتونین موتور ساعتتون رو جا بزنین. موقع خرید موتور و عقربه حتما به این موضوع دقت داشته باشین که باید سایز عقربه ها با مغزی موتور شما مچ باشه و این در واقع باعث میشه که مغزی موتور شما و اون 2 صفحه گردونی که داره تا 3 صفحه گردونی که داره هر کدوم بتونه عقربه رو به درستی هندل بکنه و به چرخش در بیاره. خیلی خوب، برچسب روی مولتی استایلام رو دارم جدا میکنم. پیشنهاد میکنم اینو بذاریم برای مراحل آخر که کارتون تمیز بمونه. و الان اینجا من دارم از عقربه های لوزی شکل استفاده میکنم که یکی دقیقه شماره و یکی ساعت شماره. اول ساعت شمار رو میذارم و بعد دقیقه شمار رو میذارم و بعدشم داخل مغزی و قسمت مرکزش ثانیه شمار رو نصب میکنم. این هم شد نتیجه کار ساعت من. شما میتونین پشت بومتون رو هم اگر که دوست دارین با رنگ اکریلیک یه دست رنگش بزنین، یه سنباده هم بزنین که اون قسمتی که رزین چکه کرده یه دست صاف بشه و کارتون تمیز و بی‌نقص بشه. برای کار ساعتتون از موتور با کیفیت، عقربه های مناسب و سایز متناسب استفاده بکنین. عقربه ها نباید طوری باشه که روی اعداد شما بیفته، نباید شکلی باشه که خیلی کوچیک باشه به سختی بشه ساعت رو تشخیص داد و توی انتخاب عقربه هم زیباییش هم سایزش و ابعادش دقت داشته باشین. امیدوارم که آموزش کار ساعت رو دوست داشته باشین، ساعتای زیبا بسازین، عکسش هم برای من بفرستین. منم خوشحال میشم از اینکه ببینم این آموزش ها در نهایت باعث شده که شما بتونین کارهای جذابی خلق بکنین. امیدوارم که تو تمام مراحل زندگیتون موفق باشین. اینم از آموزشی که امروز تقدیم شما شد و حقیقتاً از اینکه من این آموزش ها رو براتون ضبط میکنم خیلی خیلی خوشحالم. موفق باشین.